امروز دست پر اومدم خدمتتون و یه هدیه خوب براتون دارم. میخوام بهتون یاد بدم چجوری میتونید با خیارشورای خارجی که طعمای خوبی نداره همون خیارشور قدیمی ها رو درست کنید که تو ساندویجی ها بودن. یادتون میاد چقدر خوشمزه بود؟ یه تندی خاص داشت، یه ترشی خاص داشت، یه نمک خاص داشت و سبزیجات خاص که داخلش میریختن. حالا بریم من یه چیز در مورد خیارشورا بهتون میگم. این خیارشور رو میبینید نامبر وانه، سایزش درجه 1. تو ایران بهش میگفتن خیارشور صادراتی، ولی میخوام اینو بهتون میگم مثلا خیارشور ویژه است. اما این خیارشور شیرینه، یه دونه ازش بخورید فرار میکنید. حالا این خیارشور، این خیار یکی از خیارای نامبروان دنیاست که خب خیلی ها میشناسنش، اما طعمش رو میخوری وسط خیارشور گاز اول میذاریش زمین. بریم سراغ مواد اولیه، بهتون بگم چی کار کنیم تا اینا رو تبدیل به خیارشورای ایرانی و تقریبا با طعم 1 و 1 بکنیمش. سیر داریم به مقدار لازم. من 2 تا بوته سیر رو پوست کردم آماده دارم. سبزی شوت دارم به اندازه لازم. یه دونه فلفل خیلی تون گرفتم، این اکستراهاته، اینو امروز گرفتم و خیلی هم باید حواسم باشه موقع استفاده کردن. و اینم ترخون خوش شده است. حالا اگه نداشتید درستشو میتونید از این ترخونه خوش شده حاضری هم بگیرید و استفاده بکنید. تخم گیشنیز آپشناله، اگه دوست داشتید میذارید، اگرم دوست نداشتید نه. حالا نمک به میزان لازم، اما سرکمون اندازه داره. حالا این کتری هم که میبینید آب جوشیده شده داخلش دارم که قبلا گذاشتم سرد شده. حالا میرم و پیمونم رو میارم و فیلم رو با هم ادامه میدیم. خب به ازای هر حالا لیوانی من بهتون میگم، به ازای هر یه لیوان سرکه باید 2 تا لیوان آب بریزیم. چرا اینو یه مقداری سرکه‌شو بیشتر کردیم؟ چون این خیارشورا قبل طعم دارن، یه مقدار این سرکه باید تند و تیز بشه تا به طعمشون غالب بشه. حالا الان این آبمونه، 1 2 3 و 4. من 4 تا استفاده کردم. حالا برای 4 تا باید 2 تا هم سرکه بهش اضافه کنم. 1 و 2. حالا اینو من اجازه میدم خنک بشه و برمیگردم. این همون خیارشوری بود که شیرین بود. تمام موادش رو ازش جدا میکنم، هر چی که داخلش داره. حالا کاری که میکنم فقط اینه، بهتون قلقش رو بگم. برای خیارشورای ریز نیاز به یه چنگال داریم، به هر کدومشون یه چنگال به این شکل میزنیم. این خیارشور اصلا برای مزه خوریه و همین که یه چنگال بهش بزنیم، چون کسی اینا رو خرد نمیکنه و استفاده کنه، با چنگال خردش میکنیم و تمام سبزیجاتی هم که داخلش داره میشوریم و جدا میکنیم. حالا این کارو میکنم و برمیگردم. خب اینه من خیارشور بزرگا، اینا رو هم کاملا سبزیاشو از دورش برداشتم، شستم، آبشو ریختم دور و اینه من خود خیارشور. یه دونه اینجوری بهش چاقو میزنیم برای اینکه این قبلا آب کشی کرده، آب خیارشور قبلی رو گرفته، همین باعث میشه که زودتر طعم خیارشوری رو که میخوایم رو بگیره. اینم از این. خب حالا همه رو این کارو میکنم، تو شیشه پر میکنم و تو مرحله بعد بهتون میگم که نیاز چی کار بکنیم. برای شیشه های بزرگ سعی میکنیم از 10 تا حبه سیر استفاده کنیم. سیرانم به 4 قسمت تقسیمش میکنیم برای اینکه خیلی زودتر طعم بده. خب اینا یه بار طعم گرفته، اما این سیر وقتی که پاره میشه هم طعم دهیش بالاتر میره و همین که خیلی زودتر عمل میکنه. من قبلا هم این کارو کردم، اینو میگیری عزیزم؟ ببینید اینها من خونه هم آماده کردم و از قبل دارم، نگاه کنید خیارشور گرفتم درست کردم، اصلا کیف کنید این خیارشور رو میخورید. خب به هر حال خیارشور ایران همه جا پیدا نمیشه، این خیارشور قدیمیان به خصوص خیارشور قدیمیان همه جا نیستش. این از این.
خب سیرامو من خورد کردم و داخلش ریختم. میریم سراغ فلفل. فلفلم باید حتما اریب برش بزنید به این شکل که خیلی سریعتر طعمش رو آزاد بکنه. این فلفل هم وحشتناکه، دست میزنی بعد 4 بار دستتو بشوری. اینم از فلفل و برای هر شیشه یه مقداری ضربه به شیویدامو میزنیم به این شکل، زیادم نه. اینم از شیویدا. من یه مقداری آلرژی شدم امروز، ببخشید اگه صدام گرفته. خب نمک به اندازه 1 قاشق تقریبا، 1 قاشق چای خوری. اینم از نمک. اما برای اینی که شیرینه بیشتر اضافه میکنم. حالا اگه میخواید دیگه واقعا مثل خیارشورای قدیمی ایران بشه، یه بشکون کوچیکم تخم گیشنیز بهش اضافه میکنید. اینو من برای اینم اضافه کنم. حالا ممکنه برای این سوال براتون پیش بیاد، این شیشه خیارشوری که کوچیکه من بهش نمک بیشتری میزنم چون این شیرین بود، مزه عسل میداد، اصلا وحشتناک بود. حالا میایم سراغ ترخون. شیویدمون رو اضافه کردیم. این ترخون رو من خودم خشک کردم، برای حیات خودم هم هستش. خب اینجا کاشتم و به این شکل در اومده. ترخونم تو همین مرحله بهش اضافه میکنم. اما ممکنه شما اینو نداشته باشید. میام اینجا برای ترخون حاضری نیاز به 1 قاشق، اینم من ورش دارم راحت بشیم، نیاز به 1 قاشق غذاخوری ترخون داریم. اینم ترخون اضافه کردم برای این. برای شیشه های کوچیک که میگیرید خیارشور، سعی کنید از 5 تا حبه سیر به این شکل استفاده کنید. اینم 4 قاچش میکنید به این شکل. خب حالا اگه دوست داشتید برای این شیوید اضافه میکنید یا نمیکنید، بستگی به خودتون داره. اما من میگم اضافه کنید، همون طعم خیارشورای قدیمی رو داشته باشیم. این از این. اینم یه مقداری بهش ضربه میزنم و اضافه میکنم. ممکنه سوال براتون پیش بیاد چند روزه آماده میشه. 4 روز بعد این آماده است. طعم اینم کاملا گرفته. اینم دوست دارم یه ذره تندش بکنم. 1-2 تا بهش اضافه میکنم. نمک اینم که شیرینه بیشتر میزنم، اما این دیگه طعم‌سازیش دست خودمه. خب حالا نیاز به یه قیف دارم، میارم و البته بذارید برای اینم چند تا دونه تخم گیشنیز بزنم چون من خیلی این خیارشورا رو دوست دارم. البته اگه تو رژیمیت سعی کنید نخورید، اشتها رو 5 برابر بیشتر میکنه و میزان غذایی که استفاده میکنید خیلی بیشتر میشه. این از این. و دیگه خیالتون راحته که تو خونه میتونید یه خیارشور خوب داشته باشید. حالا ممکنه چرا خیارا این کارو نکنیم؟ اینجا بعضی از خیارشورا چون از اوورسیز میاد، از کشور خارجی میاد، خیلی قیمتش مناسب تره. این از اینه. حالا درش هم کاملا میبندیم و یه دونه پلاستیک هم اگه تونستیم میکشیم روش و میذاریم کنار. همین که درش رو بستیم میتونیم یه چند باری هم شیکش کنیم که اینا زیر و رو بشه. ببینید کاملا زیر و رو شد و آماده است. لب به لب هم باید خیارشور داشته باشه. اینو میذارم کنار و میایم سراغ این یکی. اینم درستش کنیم و دیگه بریم کارمون رو به پایان برسونیم. فقط لب به لب شما سرکه و آب رو بهش اضافه کنید. فقط تو این مدت هم مراقب باشید که دستتون تمیز باشه، چرب نباشه، کاملا شسته باشید. اگر هم ظرف خودش رو استفاده میکنید حتما بشورید، داخلش آب جوش بگردونید که تو طولانی مدت اگه موندش کپک نزنه. اینم دقیقاً لب به لب شد خودش. اینم همون کارو میکنم، ولی این نکته خیلی مهمه که حتما یه چند باری زیر و روش کنید که کاملا اینا همه قسمتاش بره. میبینید به این شکل. حالا اینجا رو مرتب میکنم و برمیگردم. خب رفقا کار ما دیگه تموم شد و امیدوارم که شما هم خیارشوراتون رو درست بکنید. 3-4 روز دیگه خیارشورا آماده میشه، وحشتناک خوشمزه است. همکارام هم معتاد شدن هر روز براشون میبرم. جواد خیارشور آوردی؟ امروز میگم آره خیارشور آوردن. همه عاشق خیارشورا شدن. آقا دوستتون دارم. هر کجا دنیا که هستید موفق باشید، شاد باشید، خرم باشید. فقط تنها چیزی که تو دوربین نشون ندادم نمک. اینا رو تست کردم، یه مقداری نمک بهش اضافه کردم و دیگه فکر میکنم عالی شد. دوستتون دارم. به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا یار و نگهدارتون باشه.